رفقا سلام. اگر هنگام صبح خودروی شما روشن نمیشه، دلیل اون ممکنه یکی از ایراداتی باشه که توی این ویدیو خدمتتون عرض میکنم. با دقت این ویدیو رو ببینید و امیدوارم که جواب سوال و ایراد خودروی خودتون پیدا کنید. رفقا اگر خودرو در اول صبح روشن نمیشه و شما چندین مرتبه استارت زدید و خودرو روشن نشد، یا بلافاصله بعد از روشن شدن خودرو خاموش شد، یا خودرو روشن میمونه و تا زمان گرم شدن خودرو بسیار بد کار میکنه، این میگن عیوب استارت سرد یا کولد استارت. اولین کاری که باید کنی از نداشتن عیب مکانیکی مطمئن بشی. عیوب مکانیکی که باعث این اتفاق میشه، یکی سوختگی واشر سرسیلند هستش. یعنی زمانی که خودرو خاموش میکنی و خودرو شب تا صبح خاموش میمونه، از قسمت سوختگی واشر سرسیلند آب و مایع خنک کننده وارد محفظه احتراق میشه و به دلیل وجود آب در اون سیلن تا زمان خروج آب از اون سیلن کار نمیکنه، چون شمع خیس شده و جرقه ایجاد نمیشه و باید مدت خودرو کار کنه. استارت بزنید، مایع خنک کننده روی شمع خشک بشه و تا زمانی که رسوب مایع از بین نره، خودرو تا مدتی بد کار میکنه و بعد از یک مدت درست کار میکنید. دومین کار بررسی عیوب سنسورهای سوخت ثانیه هستش. ببینید، اول باید پارامتر سنسور دمای آب رو بررسی کنید. اگر اشتباه این سنسور دمای آب رو نشون بده و سرد بودن موتور رو ECU متوجه نشه، ECU پاشش سوخت رو در حالت عادی انجام میده و عملا ساسات ایجاد نمیشه و خودرو روشن نمیشه. یعنی زمانی که شما خودرو سرد هستش، ECU باید سرد بودن موتور خودرو رو بدونه و میزان پاشش رو به نحوی صورت بده که پاشش بیشتری صورت بگیره تا خودرو زودتر روشن بشه و اون تقطیر بنزین از بین بره. دومین کار بررسی پارامتر سنسور اکسیژن هستش. ببینید، سنسور اکسیژن تا زمان گرم شدن خودرو پارامتری نداره و بعد از حالت ساسات و گرم شدن هستش که شروع به تشخیص و ارسال اطلاعات به ECU میکنه و ECU از این اطلاعات برای تغییر میزان سوخت استفاده میکنه. حالا اگر سنسور اکسیژن خراب باشه و پارامتر اشتباه به ECU ارسال کنه، باعث بد روشن شدن موتور در حالت استارت سرد میشه. برای تست اون باید در صبح اول سوکت سنسور اکسیژن رو باز کنیم و خطای مرتبط با اون رو پاک کنیم و یک بار هم ریست کنیم. بعد از اون موتور رو روشن کنیم. اگر حالت بد روشن شدن و بد کار کردن برطرف شه، یعنی سنسور اکسیژن خراب. البته در برخی ECU ها از نظر نرم افزاری برنامه کولد استارت اونها دچار مشکل هستش و با دانلود اصلاحی کولد استارت یا همون ریمپ این مشکل حل میشه. در دستگاه دیاگ برای بررسی استارت سرد باید پارامتر دمای آب رو بررسی کنیم. اگر در زمان سرد بودن موتور در دیاگ دمای آب گرم بودن موتور رو نشون داد، خودرو به سختی روشن میشه و تا مدتی بد کار میکنه. پس در صورت خاموش بودن شب تا صبح خودرو و در زمان صبح هنگام قبل از استارت پارامتر دمای آب را چک کنید و باید با دمای محیط یکسان باشه. همچنین یه سری دلایل کلی دیگه هم وجود داره، از جمله مشکلات سوخت رسانی، مشکلات جرقه زنی، مشکلات برق خودرو، مشکلات هوایی ورودی و سنسورها، مشکلات شرایط محیطی و فیزیکی و همونطور که گفتم مشکلات مکانیکی موتور. در سیستم سوخت رسانی، کاهش فشار بنزین در مدار هنگام خواب شبانی موتور باعث میشه که در صبح خودرو روشن نشه یا دیر روشن میشه. در خودروهای انژکتوری اگر شیر یک طرفی پمپ بنزین خراب باشه، فشار سوخت شب تا صبح تخلیه میشه. یعنی ریل سوختی که باید همیشه پر از بنزین باشه، پر از سوخت باشه و تا اولین استارت پاشش صورت بگیره خالی میشه. به همین خاطر صبح که میشه، پمپ باید دوباره فشار ایجاد کنه و این زمان بره و باعث استارت طولانی یا روشن نشدن میشه. دو اینکه پمپ بنزین ضعیف باشه یا نیمسوز باشه. در دمای پایین سیم پیچ پمپ مقاومت بیشتری داره و توان خروجی پمپ کم هستش. فشار سوخت ناکافی میشه و بنابراین خودرو دیر روشن میشه. همچنین اگر انژکتورها چکه کنن یا نشتی داشته باشن،
سوخت از شب تا صبح وارد سیلن میشه، سیلن غرق سوخت میشه و حالت در واقع استارت صبح بسیار سخت صورت میگیره و ممکنه اصلا خود رو خفه کنه. همچنین بنزین بیکیفیت یا دارای رطوبت اگه آب در باک باشه، در شبهای سرد بخار آب موجود در سوخت به قطرات آب تبدیل میشه و مانع احتراق و یخزدگی در خطوط سوخت میشه. پنجمین دلیل در سیستم سوخت‌رسانی فیلتر بنزین گرفته یا نیمه مسدود هستش. فشار سوخت به انجکتورها در این صورت نمیرسه، مخصوصا تو استارت اولیه که نیاز به سوخت غنی‌تری داره. دومین سیستم جرقه زنی هستش. اگر شمع‌ها فرسوده بشن یا آلوده باشن، ولتاژ بیشتری میکشن و این باعث میشه خودرو دیر روشن بشه. یا اگر شمع کربنی یا خیس باشه، همونطور که گفتم ممکنه واشر سرسیلن سوخته باشه، شمع خیس باشه، جرقه کامل صورت نمیگیره و این عدم احتراق یا احتراق ناقص باعث دیر روشن شدن یا روشن نشدن موتور میشه. دومین عامل در واقع وایر شمع ترک‌خورده یا نشتی برق یا همون برق‌دوزی وایر شمع هستش. در رطوبت صبحگاهی الکتریسیته به بدنه نشت میکنه و جرقه ضعیف یا قطع میشه. 3 کویل ضعیف یا نیمسوز هستش. در این حالت ولتاژ کافی برای استارت تولید نمیشه، مخصوصا تو خودروهایی که با کویل مستقل هستن. چهارمین دلیل در سیستم جرقه زنی عدم تنظیم زمان جرقه یا تایمینگ اشتباه هستش. در صورت تنظیم اشتباه تایمینگ احتراق زود یا دیر اتفاق میفته و به همین دلیل هستش که در واقع خودرو روشن نمیشه. همچنین دلایل دیگه برقی و استارت، اگه باتری ضعیف و فرسوده باشه، ظرفیت باتری پایینتر از در هنگام صبح پایینتر هستش و اگر ولتاژ به زیر 10-11 برسه، استارت توان کافی برای چرخوندن موتور نداره. بعضی مواقع هم خودرو به طور کلی برق‌دوزی داره و شب تا صبح باتری خالی میشه. همچنین اتصالات و کابل‌های منفی شل شده، ضعیف شده یا سولفاته شده باعث افت ولتاژ در مدار استارت میشه که استارت کند و ضعیف صورت میگیره. در سیستم هوای ورودی و سنسورها اگر فیلتر هوا گرفته باشه یا محدود باشه، جریان هوای ورودی کم میشه، مخزون سوخت هوا بیش از حد غنی و استارت احتراق سخت میشه و در استارت هم سخت صورت میگیره. دو، سنسور دمای آب که بهش اشاره کردم اگر خراب باشه یا عدد اشتباه بفرسته، ECU فکر میکنه موتور گرمه، سوخت کافی تزریق نمیکنه و خودرو روشن نمیشه. سومین دلیل سنسور هوای ورودی اگر خطا بده، ECU مقدار هوای ورودی رو اشتباه محاسب میکنه و نسبت سوخت هوا نامناسب میشه، بنابراین خودرو به سختی روشن میشه. 4، سنسور موقعیت میلنگ اگر در استارت اولیه سنسور دور موتور یا موقعیت میلنگ سیگنال نده، ECU اصلا دستور جرقه و پاشش نمیده و خودرو اصلا روشن نمیشه. ضمن اینکه مشکلات مکانیکی هم که تعدادیش اشاره کردم اول ویدیو، کم بودن کمپرس در یک یا چند سیلندر هستش که ممکنه همچین تو موتورهای فرسوده بیشتر هستش. 2، روغن موتور بیش از حد غلیظ بودن، این باعث میشه که در دمای پایین چون روغن غلیظتر هستش، سفت‌تر هستش، جوون بودن اون کمتر هستش و میلنگ سخت‌تر میچرخه، استارت توان کافی نداشته باشه. 3، واشر سرسیلند سوخته باشه که اشاره کردم. 4، سوپاپ‌ها جرم داشته باشن یا چسبیده باشن که خیلی کمتر اتفاق میفته. در صبح‌های سرد باز و بسته شدنشون کند میشه و جریان هوا و سوخت به هم میریزه. ششمین عامل شرایط محیطی و فیزیکی است. اگر هوا خیلی سرد باشه، دما زیر 0 درجه باشه، بخار سوخت کمتر میشه، مخلوط سوخت هوا غنی ولی غیر قابل اشتعال میشه. ECU معمولا در این حالت سوخت زیاد میکنه، اما اگر سنسور دما درست کار نکنه روشن نمیشه. 2، رطوبت زیاد یا مه صبحگاهی بعضی مواقع روی اتصالات برقی، وایرها یا شمع‌ها چگالش تشکیل میشه و این باعث نشت جریان الکتریکی و روشن نشدن خودرو میشه. 3، یخزدگی در لوله سوخت یا فیلتر بنزین هستش. ببینید اگر سوخت دارای آب باشه یا الکل اون زیاد باشه یا کیفیت سوخت پایین باشه، این اتفاق میفته و همین عامل باعث عدم احتراق یا احتراق ناقص میشه. بنابراین وقتی خودروی صبح روشن نمیشه، از دید علمی یعنی یکی از 3 فاکتور اصلی احتراق داخلی تأمین نشده، یا سوخت کافی و با فشار مناسب نداریم، یا جرقه با ولتاژ و زمان درست نداریم و یا هوای کافی و فشرده در سیلندر وجود نداره که همون ایرادات مکانیکی هم جزء این عامل سوم میشه. هر کدوم از این 3 عامل دچار نقص باشن، احتراق شروع نمیشه و در هوای سرد
یا پس از توقف طولانی این ضعف‌ها شدیدتر بروز پیدا می‌کنند. دوستان ممنونم که این ویدیو رو تا مشاهده کردید. امیدوارم هیچ کدوم از این ایراداتی که خدمتتون عرض کردم رو هیچ وقت نداشته باشید. لایک کامنت فراموش نشه. هر سوالی در این زمینه دارید در قسمت کامنت ها حتما از من بپرسید. من و دوستان حتما به اون پاسخ میدیم. موفق و مایه و پیروز باشید.